سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیزم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. من میلاد هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. امروز 10 فوریه 2026 هست و خدمتتون عرض شود که طبق روال بریم بازار رو بررسی بکنیم. من حالا نقاط مهمش رو مشخص کردم، بریم یه بررسی اجمالی بکنیم ببینیم که چه نقاط مهمی داریم و بازار میخواد چجوری حرکت بکنه. اخبارم یه بررسی بکنیم چون فردا اخبار بسیار مهم NFP منتشر میشه که قرار بود جمعه منتشر بشه ولی خب عقب افتاده برای چهارشنبه، یعنی فردا. امروز هم اخبار خرده فروشی داشتیم. بریم یه بررسی بکنیم بازار رو، ببینیم که چطور میتونیم که امروز کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشین. خب عرضم به خدمت شما که من عینکم بزنم. توی چارت روزانه دیروز قیمت تا یه حدودی اومد پایین و 1/3 این کندل هم حتی پر نکرد. معلومه که خیلی بازار صعودی هستش، ولی خب یه FVG اینجا تشکیل داد. الان احتمال داره که بخواد بدین FVG رو یه نوکی بهش بزنه بعد دوباره بره بالا. باید ببینیم که امروز بازار میخواد چجوری حرکت بکنه. ما اخبار رو بررسی بکنیم. بله، امروز اخبار خرده فروشی داشتیم، خرده فروشی اصلی ماهانه و خرده فروشی ماهانه که هر جفتش به ضرر دلار بوده و اینجام که اخبار راجع به ایران هستش که امریکایی‌ها به کشتی‌هاشون هشدار دادن که توی آب‌های ایران نرن حتی المقدور. حالا تنش زیاده دیگه، فعلا باید دید که چه اتفاقی میخواد بیفته. در مجموع اخبار امروز منتشر شده، اخبار مهم امروز و همش به ضرر دلار بوده. بریم ببینیم که بازار تو چه وضعیتی هست. خب روزانه رو که بررسی اجمالی کردیم. کف دیروز میتونه که یه FVG رو بر ما داشته باشه که دوباره بخواد از اونجا حرکت بکنه. بریم ببینیم 4 ساعته. بله، 4 ساعت هم به این FVGش رسید و یه حرکت خیلی ضعیفی رو انجام داد و فعلا توی این رنج دیگه. باید دید که توی این رنج چه اتفاقی میفته. هنوز به این سقف رنج قبلی هم نرسیده. فعلا نقطه مهمی که تو 4 ساعت هم داریم این کف قبلیش هست تا ببینیم که چجوری حرکت میکنه. تو تایم 1 ساعت میبینیم که این لگ مهم رو تشکیل داده که من سقف و کفش رو مشخص کردم. نقدینگی این بالا هست و اینجا اومده این نقدینگی های این زیر رو برداشته و حالا داره صعود میکنه. حالا باید دید که میخواد بره این سقف رو بشکنه یا اینکه میخواد بیاد پایین. توی تایم 1 ساعت خدمتون عرض شود که میبینید که یه FVG خیلی مهم که همپوشانی هم داره با سقف این رنج قبلی که شکونده و میتونه که جای مهمی باشه. البته حالا تا بخواد به اینجا برسه. توی تایم 15 دقیقه هم من این رنج رو مشخص کردم، همون لگ مهم بود و این لگ خیلی مهم میتونه باشه چون BOS تشکیل داده و نتونسته که هنوز تا 50% لگ هم رسیده ولی نتونسته که بره بالا. این نقطه خیلی مهمی میتونه باشه. یه FVG تو تایم 15 دقیقه که من مشخصش کردم. یه گرهی هم اینجا هست که تو تایم 5 دقیقه این یه اوردر بلاکی که حالا نشونتون میدم. این FVG میتونه خیلی مهم باشه، یعنی اگر بخواد ریزش بکنه اینجا میتونه عکس العمل نشون بده بره بالا. حالا اگر که باید دید چه حرکتی میخواد بکنه. اگر که این FVG رو بهش احترام نذاره بخواد بیاد پایین، من فکر میکنم که تا این پایینا بخواد بیاد این کفم میشکنه. ولی خب باز بازار هست و باید دید که چیکار میخواد بکنه. تو تایم 5 دقیقه خودمون بریم. بله، تو تایم 5 دقیقه خودمون که میبینید این همون لگ مهم بود. حضورتون عرض شود که ما دیروز توش معامله گرفتیم. حالا معامله دیروز هم بررسی میکنیم. معاملاتش رو امروز توی رنجی باز شد که این تایم آسیا میبینید که حرکت خاصی انجام نداده. توی تایم اروپا لندن
یه حرکت رو به بالا داشته که حالا این نقدینگی این بالا رو برداشته و ریزش کرده. این لگ واسه من مهم بود که الان شکوندش و این نقدینگی این بالا هست دیگه. حالا تصمیم گیری اینجا دیگه من فکر میکردم که بمونه واسه باز شدن بازار که دیگه نرسید دیگه. اینجا رو زودتر شکوند و خدمت شما عرض شد که رفت بالا. حدوداً 10 دقیقه دیگه 9 دقیقه دیگه بازار باز میشه. ما بررسی همون رو انجام میدیم تا ببینیم بازار میخواد چیکار بکنه. ببینید الان این سقف رو شکوند. اینجا یه FVG داریم که نقطه خیلی مهمیه و همپوشانی داره با یه اوردر بلاکی که POS تشکیل داده. این نقطه خیلی مهمی میتونه باشه. تا تایم باز شدن بازار بذار ببینیم که این چه حرکتی میخواد بکنه تا بعد من یه آپدیتی هم بکنم موقع باز شدن بازار، چون این لگ دیگه برای ما الان تموم شده هست دیگه، چون سقفش شکسته شد. خب بریم با خدمتتون عرض شود که معاملات دیروز رو بررسی بکنیم. دیروز خب یه روز خیلی پرچالش و پر ریسکی بود که توی این حدودا بود که بازار باز شد و حضورتون عرض شود که من اینجا که بازار داشت میرفت بالا وارد یک معامله خرید شدم که خیلی سریع اومد استاپ من رو زد دیگه. بعد از اون خیلی محتاط‌تر با صبر بیشتری وارد معاملات شدم و به این سطح که رسید، بله همین سطح بود که من اینجا وارد معامله شدم که بعد از یه ذره بالا پایین کردن دیگه من ریس فریش کردم، ریس فریم خورد. با شکست این کفم من باز وارد معامله فروش شدم، یه طبق پلنم عمل کردم دیگه که باز بازی کرد. خدمت شما عرض شود که من دوباره ریسک فریش کردم به خاطر نوسان بالا. بعد که اومد این خدمت شما عرض شود که این کفا رو برداشت و به این نقدینگی ها رسید، من همپوشانیشو دیدم تو تایم 15 دقیقه و 1 ساعته که اونجا هم FVG و نقاط خیلی مهمی بود و اینجا دیگه وارد معامله بایی شدم که خوشبختانه خیلی قشنگ اومد بالا و تیپی 2 ما رو به همون داد. معاملات خیلی خوبی بود. حالا من میذارم لینکش رو این بالا اگر خواستید میتونید ببینید. خب در حال حاضر بازار صعودی هستش، کندلای 1 ساعته همه صعودی هستن تا ببینیم که بازار میخواد چیکار کنه. بررسیمون رو انجام دادیم. من حالا چند دقیقه رو استاپ میکنم که ویدیو طولانی نشه. با باز شدن بازار در خدمتون هستم. خب حضورتون عرض شود که بازار حدود 1 دقیقه و حدوداً 10 ثانیه دیگه باز میشه. ببینیم که چجوری میتونیم ازش استفاده بکنیم و اصلا چه حرکتی میخواد بکنه. من یه آپدیت کردم اینجا. این لگ دیگه برای من ارزشی نداشت به خاطر اینکه دیگه شکسته شد. الان این لگ برای من ارزشمنده که حالا فعلا سقفش مشخص نیست. اینجا ببینید نقدینگی هست دیگه. الان نقدینگی اینجا رو جمع کرده. این بالا نقدینگی هست، این بالا هم باز سقف دیروز هستش. بله 10 ثانیه دیگه مثل اینکه خیلی سرعت بالاه. ببینیم که چیکار میخواد بکنه. صبوری باید بکنیم. 3 2 1 من وارد یک معامله خرید میشم. از اون معاملاتیه که این از اون روزاست که فکر کنم خیلی سریع میخواد بره. ببینیم که چه حرکتی میخواد بکنه. خیلی پرسرعت. فقط 1 دقیقه ما رو پر بکنه ما میتونیم دیگه تو تیپی 2 خارج بشیم. 16 و 30 فعلا پر نشده. فعلا پر نشده. یه دقیقه ما الان پر شد. ما میذاریم خدمت شما عرض شود که تارگتمون رو و تمام. بسیار زیبا. امروز جوابمون رو خیلی سریع داد.
ما میتونستیم که ریسک فری هم بکنیم، ولی اصلا فعلا طمع نمی‌کنیم. فعلا معاملاتمون یعنی حسابمون دو نقطه‌ای هستش که خیلی حساسه، نمیشه ریسک کرد. حضورتون عرض شود که البته من اینجا اگر ریسک فری هم میکردم فکر میکنم که باز برمیگشت حالا میزد. در مجموع یک لایف ترید مثل دیروز 1 ساعت ما داشتیم چالش میکردیم با بازار. ببین اینجا الان میومد تیپی 2 منو میزد، زیاد فرقی نمیکرد اگر که ریسک فری هم میکردم توی تیپی 2. یک روز مثل دیروز، یک روز هم مثل امروز که چقدر زیبا خیلی سریع در عرض همون 1.5-2 دقیقه ما 1 دقیقه‌مون رو پر کردیم خوشبختانه و دیگه معامله‌مون به سرانجام رسید. بله امروز دیدین که خیلی معامله سریع خوب و عالی بود. الان داره یه مقدار اصلاح میکنه، همچنان داره میاد پایین. ما خیلی به موقع معامله‌مون رو گرفتیم، سودمون رو گرفتیم و امروزمون هم با سود به پایان رسید خدا رو شکر. فردا اخبار NFP هستش و این نوسانات شدید میتونه که به خاطر این اخبار مهم باشه. میگم که جمعه بعد منتشر میشد که افتاد برای چهارشنبه، فردا منتشر میشه. اینجا خیلی میتونه نوسان بکنه. ما خیلی به موقع کارمون رو انجام دادیم خوشبختانه و اینکه خیلی ممنونم که همراه من بودین. امیدوارم که استفاده کرده باشین. لطفاً ویدیوها رو شیر بکنید با دوستانتون، با کسایی که ترید میکنن و به این محتوا نیاز دارن. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. تا یک روز دیگه و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.